درود بر دوستان عزیز، میخوام یه چیزی براتون توضیح بدم که خودم یه مدتی طول کشید تا تونستم درکش بکنم. امیدوارم بتونم خوب براتون توضیح بدم. و اون موضوع این هستش که کلا دو تا اشکال توی افکار ما وجود داره در مورد زندگی پس از مرگ. اشکال اول این هستش که ما فکر میکنیم وقتی که جسم فیزیکیمونو ترک میکنیم و وارد دنیای آسترال میشیم، این دنیا یک دنیای جدا از ما هست، در صورتی که این دنیا جدا از ما نیست، بلکه درون ما هست. اشکال دوم این هستش که میگیم زندگی پس از مرگ. اولا که مرگی وجود نداره، بنابراین زندگی پس از اونی وجود نداره، چون زندگی همیشه هست. زندگی یه جای قطع نمیشه، همه چیز همین الان هست. و ما با هر کلمه‌ای که حرف میزنیم، با هر احساسی که داریم، با هر عملی که انجام میدیم، در حال ساختن دنیای آسترال هستیم، دنیایی که وارد اون میشیم وقتی که جسم فیزیکیمون رو ترک میکنیم. زندگی ادامه داره در محلی که خودمون برای خودمون ساختیم. توی دنیای آسترال شهرهایی هستن فوق‌العاده زیبا، شهرهایی هستن فوق‌العاده زشت و کریه، و همیشه بستگی به آگاهی، هوشیاری و احساسات اون شخص داره که وارد کدوم یکی از این شهرها بشه. درسته که خدا مهربونه و همه رو میبخشه، ولی ما درون خودمون زندگی میکنیم. یعنی شخصی که دائم توی خشم و نفرت داره، توی دنیای آسترال برای خودش یک محلی انتخاب میکنه که یک شهر بسیار زشتیه، و اگه کیلومترها هم راه بره به شهر زیباتری نمیرسه، حتی از دور توانایی مشاهده کردن یک شهر زیباتر رو نخواهد داشت. و چالش در این هست که وقتی آدم توی نفرت و خشمه و در یک محلی هست که خیلی زشته، در یه همچین محلی مثبت شدن البته چالش بزرگیه، اما تنها راه در اومدن از اون شهره و رفتن به یک جای زیباتر، هر حس، هر حرف، هر عمل، همه اینا هستن که ما دنیای آسترال رو خلق میکنیم. در اینجا هم همینطوره، منتها تو دنیای آسترال این خیلی خیلی قوی تره. همینجا هم که ما میگیم که ما خودمون خالق زندگیمون هستیم، ولی در اونجا چندین برابر این موضوع شدیدتر هست. پس بنابراین اینطور نیست که بعضی میگن خب این که اصلا عادلانه نیست که چه یه آدم خوب چه یه آدم بد وقتی که جسم فیزیکیشو ترک میکنه میتونه وارد بهشت بشه و خدا اونو فوری در آغوش میگیره. نه، این خبرا نیست. ما باید خودمون توانایی اینو داشته باشیم تا به اون ابعاد بالاتر بتونیم وارد بشیم، و راهش فقط از طریق راه قلبه، از طریق مهربونی هست. و اگه یه نفر سالها و سالها و سالها درون خشم باشه، سالهای زیادی هم در اون محلهای زشت زندگی میکنه و میتونه حتی خودشو پایین تر هم بندازه، همیشه هم پایین تری وجود داره هم بالاتری وجود داره. هیچ چیزی نیست که خارج از ما باشه. اینو باید واقعا همه بتونیم درک بکنیم. امیدوارم که شب خوبی داشته باشی. خدا نگهدارتون.